بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. ما بعد. بینندگان ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. ما همچنین در مورد آداب خوبی کردن به حیوانات صحبت میکنیم. یعنی یک انسان مؤمن، یک انسان مسلمان باید چگونه با حیوانات رفتار بکنه. هر انسانی ممکنه حیوانی داشته باشه تو خونه، یا صحرا میره با حیوانی برخورد میکنه. چگونه ما رفتار بکنیم؟ از دیگر آداب رفتار با حیوانات اینه که ما هرگز هیچ حیوانی رو لعنت نکنیم. هیچ حیوانی رو لعنت نکنیم، چون لعنت یعنی اینکه ما داریم یک چیزی رو از رحمت خدا مطرودش میکنیم، دورش میکنیم. وقتی میگیم لعنت خدا بر فلان کس باد یا لعنه الله، یعنی خداوند به او لعنت بکنه، او رو از رحمتش دور بکنه. این هرگز درست نیست که انسان زبانش به لعنت باز بشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید لیس المؤمن باللعان ولا الطعان، یعنی انسان مؤمن هرگز لعن کننده نیست. لعنت از زبانش در نمیاد که هی لعنت بکنه یا طعنه بزنه به کسی. پس ما هرگز در اسلام اجازه نداریم به حیوان لعنت بکنیم، تا چه برسه به انسان. ما حق نداریم که بگیم لعنت خدا بر فلان حیوان باد، یا حیوانی مثلا داره اذیت میکنه میگیم لعنت بر باد. این اصلا درست نیست، جایز نیست، حرامه. عمران ابن حسین رضی الله عنه میفرمایند که بینما رسول الله صلی الله علیه وسلم فی بعض اسفاره و امرأة من الانصار على ناقة فضجرت فلعنتها فسمع ذلك رسول الله صلی الله علیه وسلم فقال خذوا ما عليها ودعوها فانها ملعونه. میگه عمران ابن حسین میگه که رسول خدا صلی الله علیه وسلم در بعضی از سفرها یا در یکی از سفرها بود که شنید زنی از انصار که بر شتری سوار بود و از دست شترش ناراحت شد، یا تند میرفت یا یواش میرفت یا هر چیزی. فلعنتها، این زن انصاری این شتر رو لعنت کرد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم شنید، این موضوع رو شنید. وقتی که این زن داشت لعنت میکرد به این شتر، رسول خدا شنید این لعنت رو. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن خذوا ما علیها و دعوها فانها ملعونه. گفت که هر اون چی بر این شتر بگیرید و اون رو رها بکنید، زیرا این شتر ملعون است و از رحمت خدا مطرود است. رهاش کنید، ولش کنید دیگه. چیزی که ملعونه که دیگه نمیشه انسان استفاده بکنه، از رحمت خدا مطروده. عمران میگه که فکأنی اراها الان تمشی فی الناس ما یعرض لها احد. میگه من میبینم که الان در بین مردم میره و هیچ که اصلا بهش توجهی نمیکنه. انسان نباید لعنت بکنه، زبان ورد زبانش لعنت نباید باشه. ممکنه این در مورد همون خانم هست، میگه اون خانم دیگه بین مردم وقتی میره دیگه کسی بهش توجه نمیکرد. پس انسان نباید هرگز حیوان رو لعنت بکنه. از دیگر آداب رفتار با حیوانات، هنگام سربریدن حیوان ما باید به راحتی او رو سر ببریم، یا هنگام کشتن باید به راحتی اون رو بکشیم و حیوان رو مورد اذیت و آزار قرار ندیم، شکنجهش ندیم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند ان الله كتب الاحسان على كل شيء فاذا قتلتم فاحسنوا القتل واذا ذبحتم فاحسنوا الذبح وليحد احدكم شفرته فليرح ذبيحته. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید که خداوند احسان رو بر هر چیز نوشته، یعنی احسان یعنی خوبی، بر هر چیز خوبی نوشته. فاذا قتلتم فاحسنوا القتل، هرگاه حیوانی رو کشتید به خوبی اونو بکشید.
و اذا ذبحتم، هرگاه اون رو ذبح کردید، فاحسنوا الذبح، سر بریدن به خوبی باشه. ولیحد احدکم شفرته فلیرح ذبیحته، میگه وقتی یکی از شما میخواد حیوانی رو سر ببره، ولیحد احدکم شفرته، چاقوش حتما تیز بکنه قبل از کشتن و سر بریدن حیوان. حتما حیوان اون چاقو رو تیز کنید تا تیز و برنده باشه. فلیرح ذبیحته، و اون حیوانی که میخواد سر ببره رو راحت بکنه. فلیرح ذبیحته، به خاطر اون تیزی چاقو حیوان رو راحت سر میبره. حالا بعضی وقتا هست که ما داریم در واتساپ ها میاد، در کلیپ ها میاد میفرستن که داره گاوی رو سر میبره، خب نصف سرشو یک کمی بریده، گاو بلند میشه میدوه. این درست نیست. خب شما باید از اول تمام اون امکانات، اون راههای چیز رو دقت بکنید که بتونید حیوان رو به خوبی سر ببرید، نه اینکه اونو مورد شکنجه قرار بدید. سرش بریده داره خون ازش میاد، حیوان بلند میشه داره میدوه. این یک نوع شکنجه دادن به حیوانه و درست نیست. ما باید فوری سر اون حیوان بریده بشه که به راحتی جان بده و اذیت و آزار نشه. این درست نیست که ما خلاصه افرادی باشن که ناشی باشن، درست بلد نیست سر حیوانی ببره میاد و جلو میشه برای سر بریدن. نه، باید قصاب باشه، کسی باشه که در سر بریدن حیوان مهارت داشته باشه. هر کسی نباید این کار انجام بده. از دیگر آداب رفتار با حیوانات، هرگز زنگوله در گردن حیوان نکنید. زنگوله قرار ندید. حالا در بسیاری از گله های گوسفند که ما داریم یا حتی گاو یا شتر ممکنه زنگوله گردنش میکنند و وقتی حرکت میکنه صدا میده. این از نظر شرعی درست نیست. حالا خیلی ممکنه تا حالا حکمش نمیفهمیدن که زنگوله قرار دادن در گردن حیوان درست نیست. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند لا تصحب الملائکه رفقة فیها کلب ولا جرس. دقت کنید، لا تصحب الملائکه رفقة فیها کلب ولا جرس. میگه هرگز ملائکه به همراه گروهی که در اون سگ و زنگوله باشه مصاحبت نمیکنه و همراهی نمیکنه. یعنی اگر شما سگی به همراه داشته باشید یا حیوانی باشه که زنگوله در گردنش باشه، دیگه ملائکه همراه اون گروه نیست. وقتی ملائکه نباشه دیگه چی میشه؟ شیطان میشه. شیطان میاد. پس ما باید دقت بکنیم زنگوله در گردن حیوان نکنیم. همچنین از آداب رفتار به حیوان با حیوان اینه که هرگز بین حیوان و بین فرزند جدایی ننداز مگر به خاطر ضرورت. حالا مثلا خیلی هستن گله دارند، اون حیوانات بچه های کوچک دارند، گله صبح که میشه میره صحرا، بچه کوچک هم داره، بچه هاشو میکنن تو آغل برای اینکه نمیتونن که همراه مادران به صحرا برن. این به خاطر ضرورت، اشکال در این نیست، چون شب که برمیگرده خلاصه بچه حیوان میره پیش مادرش. این به خاطر ضرورت، اشکال در اون نیست. ولی این که امروزه خیلی مثلا پرندگان هستن که لانه میسازن، بچه تخم میذارن، بچه میشه، شخص میره و این بچه هاشو میگیره، بچه کوچک داره میگیره میبره خونش، تو قفس میکنه. این بین مادر و بین فرزند جدایی انداخته. این درست نیست و اسلام نهی کرده از این عمل. پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیث که ابو ایوب روایت کرده که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن من فرق بین والدة و ولدها فرق الله بینه و بین احبته یوم القیامه. دقت کنید، خیلی مهمه. حالا این چه جدایی انسان، فرزند انسان باشه از مادرش و پدرش، چه جدایی حیوان باشه از
پدر و مادرش. من فرق بین والدت و ولدها، یعنی هر کسی که بین مادر و بین فرزند جدایی انداخت، فرق الله بینه و بین احبته یوم القیامه، خداوند بین او و بین دوستانش و بین کسانی که دوستشون داره در فردای قیامت جدایی میندازه. پس دقت کنید، اگر شما این کار میکردید تا حالا توبه بکنید، دست از این کار بکشید. بین حیوانات جدایی نندازید، بین فرزندان و مادران جدایی نندازید. مثلا شوهری است که با خانمش مشکل داره و میرن دادگاه و از همدیگر طلاق میگیرن. این پدر میاد بین فرزند و بین مادر جدایی میندازه و دیگه کاری میکنه که اون مادر اصلا فرزندش رو نبینه. این خیلی خطرناکه. تو درسته از مادر از همسر جدا شدی، ولی حق نداری که بین فرزند و بین مادر جدایی بندازی. فردای قیامت این مسئله گریبانگیر تو خواهد شد، گرفتار خواهی شد. پس خدا ترس باشید، از خدا بترسید و بین فرزندان و بین مادران جدایی نندازید. چه انسان باشه چه حیوان باشه فرقی نمیکنه. و در روایت دیگری ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه وسلم میگه در مسافرت بودن یا جایی رفتن، نزل منزلا، یک جایی اتراق کردند، فجاء احد اصحابه فاخذ فراخ حمرة، یکی از صحابه اومد و رفت و یک پرنده‌ای که حالا تازه نمیتونست پرواز بکنه، یا فراخ حمره یعنی پرنده‌ای که نمیتونه پرواز بکنه، دست و پای هنوز نداره، فجاءت ترفرف على رأس رسول الله صلی الله علیه وسلم، اون مادر اون پرنده اومد و دور سر رسول خدا صلی الله علیه وسلم پرواز میکرد. فقال ایکم فجع هذه بولدها، پیامبر صلی الله علیه و فرمود کدوم یک از شما این بلا سرش آوردید که به خاطر فرزندش این کارو داره میکنه؟ شخصی گفت فقال رجل یا رسول الله انا، شخصی گفت ای رسول خدا من این کارو کردم، من این بچه‌شو گرفتم. رسول خدا صلی الله علیه و فرمودن اردده علیها رحمتا بها، فرزندشو بهش برگردون، بهش رحم کن، رحمتا بها، بهش رحم کن، داره دنبال فرزندش میگرده. این آه و نالش، این فریادش به خاطر اینه که فرزندش ازش جدا کردی، پس فرزندشو بهش برگردون. از دیگر آداب رفتار با حیوانات، داغ نکردن حیوان در صورتش یا زدن به صورت حیوان هرگز درست نیست. یعنی انسان حق نداره که حیوان رو در صورتش داغ کنه، علامت بذاره یا به صورت حیوان بزنه. جابر رضی الله عنه میفرمایند که نهى رسول الله صلی الله علیه و سلم عن ضرب الوجه و عن وسم الوجه، رسول خدا صلی الله علیه و سلم از زدن به صورت و داغ کردن صورت نهی کردند. حالا چه حیوان بشه چه انسان فرقی نمیکنه. زدن در صورت و داغ کردن صورت هرگز درست نیست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم نهی فرمودند. در روایتی دیگری اومده که رسول خدا صلی الله علیه و سلم حیوانی از جلوش عبور کرد، قد وسم فی وجهی، که در صورتش علامت داغ کردن بود. فقال لعن الله الذی وسمه، پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمود خداوند لعنت کند کسی که صورت این حیوان رو داغ کرده. پس داغ کردن صورت حیوانات خطرناکه و درست نیست.
و در حدیث دیگری ما باز داریم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند اما بلغکم انی لعنت من وسم البهیمه فی وجهها و ضربها فی وجهها. میگه آیا به شما نرسیده که من لعنت کردم کسی که صورت حیوان رو داغ بکنه یا به صورت حیوان بزنه؟ پس زدن در صورت چه انسان باشه چه حیوان باشه فرقی نمیکنه. حالا الاغ باشه، اسب باشه، شتر باشه، گوسفند باشه، گاو باشه، هر چی باشه، قاطر باشه، هر چی باشه، اینها درست نیست. اما در مورد آدم شدتش بیشتره، چون صورت یکی از محاسن بسیار مهم هر انسان یا هر حیوانی است و اثر ضرب یا زدن یا اثر داغ کردن درش پیدا میشه و ممکنه این باعث به حساب زشتی او میشه. بر جای دیگر بدن ممکنه مشخص نشه ولی صورت اینا مشخص میشه، زدن در صورت یا داغ کردن صورت مشخص میشه و این اجماع است که اصلا هرگز در صورت درست نیست که انسان داغ بکنه. اما داغ کردن در غیر از صورت اشکالی در اون نیست، اگر ضرورت باشه یا به خاطر علاج باشه اشکالی در اون نیست. یا اینکه مثلا اون حیوان صدقه است و جایش مثلا داغ میکنن که مشخص بشه این حیوان صدقه است، یا اینکه پشتش داغ میکنن یا رانش داغ میکنن، این اشکالی در اون نیست و نهی در اون وارد نشده. ولی نهی فقط در صورت هست که هرگز صورت حیوان رو نباید داغ کرد، چه حیوان چه انسان باشه. انشالله که خداوند همه ما توفیق بده که تابع دستورات دین مبین اسلام باشیم. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همیشه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.